درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. الان ساعت 11 صبح 10 مهر ماه و محله عبدالآباد هستیم. عزیزانی که دوست دارن بازار احسانی در محله عبدالآباد رو ببینن، لینکش رو بالای ویدیو براتون میذارم. ابتدا مقداری اینجا قدم زدم. بعد از دیدن مغازه‌ها و قیمت‌ها ساعت 5 غروب به بازار بزرگ تهران رفتم. خوشحال میشم تا آخر ویدیو رو ببینین و با لایک و سابسکرایب کانالم مثل همیشه از من حمایت کنین. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. من اینیم که ایراد داره گذاشتم. منم خدا ما بخر دوتا هم شاهدم
داریم ولی بریم تو
امیدوارم از ویدیوی امروز من لذت برده باشین. اگه به محله‌های دیگه علاقه‌مندین و دوست دارین ویدیوی اون محله ها رو ببینین، برام کامنت بذارین، اسم محله ها رو بنویسین، من حتما براتون فیلم برداری میکنم. دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.